سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که خوب باشید. ما امروز تو شهر اصفهانیم، یکی از زیباترین شهرهای تاریخی ایران و اومدیم به یکی از زیباترین هتل‌های سنتیش، هتل سنتی گلارا، و میخوایم که یه شب تو این هتل اقامت داشته باشیم و از تجربه اقامتمون تو این هتل زیبا بهتون بگیم. بریم داخلشو ببینیم و بهتون هتل رو معرفی کنیم. هتل سنتی گلارا تو مرکز شهر اصفهانه و خیلی فاصله کمی داره تا جای دیدنیش، مثل بازار اصفهان، میدون نقش جهان، کاخ 40 ستون، عمارت عالی قاپو، و خیلی راحت میتونید با یه پیاده روی شاید کمتر از 10 دقیقه به مثلا میدون نقش جهان برسید. بله، مهسا خانومم که توی تصویر دارید میبینید. کلا هتل گلارا یه هتل خیلی جمع و جور و باحاله که 9 تا اتاق داره و الان هم میریم حتما اتاق و امکاناتش رو بهتون نشون میدیم. واقعا اینجا خیلی قشنگه. من خودم عاشق تاریخ و عاشق همچین معماری هستم که اگه مثل من همچین معماری دوست داشته باشید که اصلا عاشق اینجا میشید کلا. حالا بریم تو اتاقم بهتون نشون میدم. یکی از اتاقها اصلا نگم براتون، یه چیز فوق العاده است. امکاناتی که این هتل داره بهتون بگم اینه که پارکینگش یه پارکینگ اختصاصی داره که در کنار هتل و کلا هم یه سالن داره که برای پذیرایی و صبحانه هستش. خب بریم اتاقمون رو نشون بدم. اتاق ما اتاق دو تخته گلرخه. بریم داخلش. بله، این اتاقیه که ما برای یه شب رزرو کردیم. یه تلویزیون اینجا داره. کلا خیلی طراحی خوبی داره و اینجا هم برای ما به زیبایی درست کردن. امکاناتی که داره برای هتل سنتی به نظر من مناسبه و بیشتر حالا کسی که دوست داره که تو این هتل اقامت داشته باشه، بیشتر این معماری جالب و قدیمیه که باعث میشه که مثلا شما بیاین و اینجا اقامت داشته باشین. یه کمد رختاوی است که خب دیگه تقریبا بیشتر هتل ها دارن. یه بالش اضافه و دو تا کمد. دو تا دمپایی هم اینجا هستش. من سعی میکنم دیگه همه چی رو بهتون نشون بدم. و این اتاقی که بهتون گفتم که عاشقش میشید، بریم بهتون نشون بدم. بله، این اتاقی که میبینید فوق‌العاده زیباست، یعنی جای همتون خالی. اگه واقعا اینجا پیش من باشید میتونید این زیبایی اینجا رو کاملا درک کنید. اینجا اتاق گلرخ برای یک شب اقامت ما 1,980,000 تومان اینجا رو رزرو کردیم که به دلاری که الان دارم بهتون میگم، من با دلار 50,000 تومان دارم حساب میکنم، میشه تقریبا 40 دلار. که اینجا جزو از اتاقمون نبود، ولی خب بالاخره اینجا یوتیوب به کمکمون اومد و اینجا رو به ما دادن که ما از اینجا هم استفاده کنیم. فوق‌العاده زیباست. این نور خورشید که از این رنگو میاد فوق‌العاده است، یعنی مثلا نمیتونم حسمو بهتون بگم، خیلی قشنگه.
اینجا هم تصویر ناصرالدین شاه قاجار رو گذاشتن که برای کسایی که نمیشناسن، ناصرالدین شاه قاجار یکی از پادشاهان ایران بوده در زمان قاجار. فکر میکنم حدود 150 سال پیش حکمرانی میکرده. خب جاهای دیگه این اتاقم بهتون نشون بدم. اینجا هم که دوتا صندلی و شوفاژ و اینم یخچاله که کلن خب با هزینه است مثل بقیه هتل ها و همین چیزی که الان داریم میبینید همین قدر فقط داره. این هم سرویس بهداشتیش که به نسبت اتاق هم به نظرم خوبه در کل. خب ما الان اومدیم به یه روز بعد دیگه. اون شب نتونستیم از هتل فیلم برداری کنیم دیگه، رفتیم اصفهان رو داشتیم میگشتیم و الان صبح و میخوایم بریم صبحانه بخوریم. اومدیم به سالن غذاخوریش که سالن غذاخوریش هم میبینید معماری فوق العاده جذابی مثل اتاق و جاهای دیگه هتل داره. شروع کنیم از اینجا بهتون بگیم. این که یه شیرینیه، نمیدونم اسمش چیه و این هم ظرفایی که ببینیم چی داره. کلا حلیم، به به، لوبیا، سوسیس و سیب زمینی. من کلا هر هتلی برم کلا صبحانم کره و پنیر و مربا و اینا. یعنی اصلا من شاید سوسیس و کالباس و اینا اصلا نمیتونم صبح بخورم. نمیدونم حالا کیا مثل منن، که اگه مثل من هستید حتما تو قسمت کامنت ها بگین. صبحانه خوبیه و اینجا هم باز هم تصویر ناصرالدین شاه میبینید. کلا حس نوستالژی و قدیمی رو به نظر من این هتل خیلی خوب میتونه به شما منتقل کنه. بریم جای دیگه هتل هم بهتون نشون بدیم. کلا اتاقهای این هتل از زمانی که دارم الان فیلم برداری میکنم از شب 1,880,000 تومان یا حدود $37 شروع میشه تا اتاق 4 تخته 3,233,000 تومان که میشه حدود $65، که یه سری از اتاق هم دقیقا این بالا هستش. کلا هتل همینه چیزی که دارین میبینیده. من سایت هتلم اینجا الان پایین براتون میذارم که اگه خواستید برید از خود سایت هتلم اینجا رو رزرو کنید.
دوستای عزیزم خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. ما همیشه سعی میکنیم که هر جا میریم جاهای خوب رو بهتون معرفی کنیم که اگه شما اومدید بتونید اقامت خوبی داشته باشید. حتما نظرتون رو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. مثل همیشه هم مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.